برای هیچ چیز در زندگی غمگین نباش. کار سختی که تو داری آرزوی هر بیکاری است. فرزند لجبازی که تو داری آرزوی هر کسی است که بچه دار نمی شود. خانه کوچکی که تو داری آرزوی هر کرایه نشینی است. دارایی تو آرزوی هر قرضداری است. سلامتی تو آرزوی هر مریضی است. لبخند تو آرزوی هر مصیبت دیده است. و تو خیلی چیزها داری که مردم آرزویش را دارند. بیشتر به داشته هایت بیندیش تا نداشته هایت و به خاطرشان خدا را شکر کن.